آلزایمر چیست و چرا درمان آن سخت است؟ در دنیا میلیون‌ها نفر به بیماری آلزایمر مبتلا هستند. آلزایمر یک مشکل مغزی است که باعث می‌شود حافظه و توانایی‌های فکری فرد به تدریج از بین برود. این بیماری هم برای خود فرد و هم برای خانواده‌اش مشکلات زیادی ایجاد می‌کند، چون مراقبت از کسی که به آلزایمر مبتلا است می‌تواند خیلی سخت و پرهزینه باشد. با اینکه پزشکان سال‌هاست که آلزایمر را بررسی کرده‌اند و آزمایش‌های زیادی برای درمان این بیماری انجام داده‌اند، هنوز درمان قطعی برای آن پیدا نکردند. چرا درمان آلزایمر اینقدر دشوار است؟ آلزایمر حدود 60 تا 80% از کسانی که به زوال عقل دچارند را شامل می شود. زوال عقل یعنی مشکلاتی که بر حافظه و توانایی‌های فکری فرد تاثیر می گذارد. اکثر افراد اولین نشانه‌های بیماری آلزایمر را در دهه 60 زندگی خود مشاهده می کنند. این نشانه‌ها ممکن است شامل فراموش کردن چیزهای ساده، تغییرات در خلق و خو و مشکلات در کنار آمدن با موقعیت‌های جدید باشد. این علائم معمولاً به تدریج بدتر می شوند و در نهایت فرد ممکن است نیاز به مراقبت دائمی پیدا کند. بعضی از اشکال نادر آلزایمر به دلیل ژن‌های ارثی است، اما بیشتر موارد به دلیل ترکیب پیچیده‌ای از ژن‌ها، شیوه زندگی و عوامل محیطی تاثیرگذار به وجود می‌آیند. به همین دلیل نمی‌توان پیش‌بینی کرد چه کسی به این بیماری مبتلا می‌شود. آلزایمر شامل تغییرات زیادی در مغز است که ممکن است سالها قبل از شروع علائم آغاز شوند. به همین دلیل برای دانشمندان بسیار دشوار بوده که بفهمند چه چیزی باعث این تغییرات می شود. با این حال تحقیقات به ما کمک کردند تا بخش‌هایی از این معمای گنگ را حل کنیم. در ابتدا دانشمندان متوجه شدند که مغز بیماران مبتلا به آلزایمر پلاک‌هایی از ماده‌ای به نام بتا آمیلوئید دارد. این ماده از پروتئین APP ساخته می‌شود و می‌تواند در مغز تجمع کند و مشکلاتی را به وجود بیاورد. همچنین پروتئین دیگری به نام تاو نیز در این بیماری نقش دارد. تاو معمولاً به ساختار نورون‌ها کمک می‌کند، اما در آلزایمر این پروتئین به اشتباه تغییر می‌کند و باعث ایجاد گره‌هایی در نورون‌ها می‌شود که می‌تواند به مرگ سلول‌های مغزی منجر شود. مطالعات اخیر نشان دادند که آلزایمر ممکن است با مشکلات در عملکرد سلول‌های ایمنی مغز و اتصالات بین نورون‌ها نیز مرتبط باشد. همچنین مشکلات در تولید و مصرف انرژی مغز هم می‌تواند نقش داشته باشد. در حال حاضر کارهایی وجود دارد که بیماران می‌توانند برای بهتر مدیریت کردن علائم انجام دهند. فعال ماندن، یادگیری چیزهای جدید و انجام کارهای روزمره می تواند به کند شدن پیشرفت این بیماری کمک کنند. داروهایی که به سیگنال‌های مغز کمک می کنند نیز می توانند از دست دادن حافظه جلوگیری کنند. پژوهشگران همچنان در حال تلاش برای پیدا کردن درمان‌های جدید هستند. به عنوان مثال، داروهایی که به کاهش پلاک‌های بتا آمیلوئید کمک می‌کنند، می‌توانند به کند کردن بیماری کمک کنند. در حالی که هنوز درمان قطعی وجود ندارد، امید به پیدا کردن راه‌های بهتر برای درمان و پیشگیری از آلزایمر وجود دارد.